سلام. تو این روزای سرد و بارونی بهاری میخوام یه سمنوی خوشمزه درست کنم. بریم با هم مراحلش رو ببینیم. گندم مخصوص سمنو نیم کیلو پاک میکنم. برای بار اول با آب فراوان گندم رو خیس میکنم، چرا که گندم باد میکنه. گندم رو برای 3 روز داخل آب سرد قرار میدم و روزی 1 بار با آب سرد آب گندم ها رو عوض میکنم که بوی ترشیدگی نده و در جای خنک نگهداری میکنم. بعد از 3 روز که گندم ها داخل آب سرد خیس خوردن، آماده هستن که به داخل پارچه همیشه مرطوب منتقل بشن. یه پارچه ای رو داخل آبکش قرار میدم تا بعد از آبیاری گندم ها آب اضافی از آبکش خارج بشه. ضخامت گندم ها روی هم نیم بند انگشت باشه. خیلی آهسته گندم ها رو پهن می کنم که به جوانه ها آسیب نرسه. روی گندم ها رو می پوشونم و روزی چند بار آبیاری می کنم به حدی که آب به گندم ها برسه. پارچه اصلا خشک نمیمونه و در جای معتدل در سایه و دور از نور آفتاب نگهداری میکنم تا گندم ها ریشه و جوانه بزنن. از این لحظه تا زمانی که سبزه به رشد کافی برسه و آماده بشه برای برش داخل آبکش نگهداری میکنم که وقتی آبیاری میشه آب اضافی از آبکش خارج بشه و بین گندم ها و جوانه ها آب اضافی نمونه. آبیاری امشب گندم ها با ابرهای بهاری. یه سری به گندم ها بزنی. 4مین روزیه که گندم ها رو داخل پارچه همیشه مرطوب قرار دادم. گندم ها ریشه دادن و به اندازه نیم سانت الی 1 سانت جوان ها رشد کردن. حالا وقتشه که از تو پارچه در بیارم و مستقیم داخل آبکش قرار بدم. این پارچه رو تمیز میشورم و روی گندما میکشم. با چند لایه پارچه روش رو میپوشونم و در جای معتدل در سایه و به دور از نور آفتاب نگهداری میکنم تا سبزه عمل بیاد. یه سری به سبزه بزنیم و آبیاریش کنیم. چقدر شگفت انگیز! از تماشای این غلاف‌های صدفی رنگ خیلی لذت میبرم. دوست دارم شما رو هم در این لحظه شریک کنم. طبق روال همیشه آبیاری انجام میشه.
اگر در ظرفی غیر از آبکش نگهداری بشه، آب اضافی به طور کامل خارج نمیشه که این کار باعث کپک زدگی سبزه و ترشمزه شدن سمنو میشه. اگر ظرفی مثل آبکش در دسترس نبود، زمانی که سبزه عمل اومد قبل از برش حسابی آبکشی بشه تا اگر آبی از قبل لای جوانها مونده باشه رد بشه بره. سبزه لازمه که بازم زیر پارچه بمونه تا به رشد کافی برسه. پارچه رو هم مرطوب نگه میدارم. فصل بهار و این بارونای قشنگش. ببینیم سبزمون در چه حالیه. به به، عالی شده. سبزه به اندازه کافی رشد کرده. وقتشه که بره برای مرحله بعدی. واقعاً بی‌نظیره. چقدر خوش رنگ، چقدر جذاب. این لحظه برای من هیچ وقت تکراری نمیشه. قبل و در حین برش لابلای ریشه و جوانه ها رو نگاه می کنم. چون در طول مدتی که سبز عمل میاد ممکنه که حشره لابلاش رفته باشه و یا اینکه کپک بزنه. اون نواحی رو جدا می کنم. به قطعات کوچیکتر برش میزنم تا به دستگاه سبزی خردکن خونگی فشار نیاد. سبزه های برش زده رو کم کم داخل سبزی خردکن می ریزم. وقتی که خیلی خوب چرخ شد و شیرش در اومد به ظرف دیگه منتقل میکنم. چقدر شیره داره. هنوز بهش آب اضافه نکردم.
جوانه گندم چرخ شده رو برای بار اول داخل آب سرد قرار میدم. یک شب داخل یخچال یا جای خنک بمونه تا شیرش رو به آب پس بده. البته میشه که بلافاصله شروع به کار کرد. اگر جاش گرم باشه آب تفاله ها شروع به ترشیدگی میکنه و باعث ترش مزه شدن سمنو میشه. چند دقیقه پیش به تفاله ها آب اضافه کردم و به این اندازه شیرش رو پس داده. اگه تا فردا بمونه بیشتر از این شیرش رو پس میده. سلامی دوباره. دیشب جوانه گندم چرخ شده رو برای بار اول داخل آب سرد خیس کردم و در جای خنک نگهداری شد تا شیرش رو به آب پس بده. حالا وقتشه که بریم برای مرحله بعدی. به ازای نیم کیلو گندم 2 کیلو الی 2.5 کیلو آرد نان لواش که ما بهش آرد سیاه میگیم الک میکنیم. البته اگر بخوایم سمنوی شیرین تری داشته باشیم به ازای نیم کیلو گندم 2 کیلو آرد میزنیم. آرد نان لواش که ما بهش آرد سیاه میگیم رو از نونوایی لواشپزی میگیریم. جوانه های چرخ شده اگر جای خنک نگهداری بشه آبش اصلا حالت جوش پیدا نمیکنه و بوی ترشیدگی هم نمیده. پس آب سرد و نگهداری در جای خنک نکته مهمیه. آب جوانه های خیس خورده رو از آبکش رد میکنم. جوانه ها آماده میشن که برای بار دوم تو آب خیس بخورن تا بازم شیرش رو به آب پس بدن. برای بار دوم جوانه ها با آب سرد خیس میخورن. همینقدر آب روی جوانه ها رو بگیره کافیه، چون قراره یه بار دیگه این مرحله انجام بشه. تا من به کارهای دیگه سمنو میرسم فرصت داره که شیرش رو به آب پس بده. آب سری اول رو که از آبکش رد کردم حالا از صافی ریزتر رد میکنم. دوستای گلم اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. آرد الک شده آماده است. آرد و آب رو کم کم اضافه می کنم. به یک باره همه رو با هم مخلوط نمی کنم. آرد رو خوب داخل آب حل می کنم. همه 2.5 کیلو آرد رو با آب سری اول مخلوط می کنم. وقتی همه آرد و آب سری اول کاملا با هم ترکیب شدن قابلمه رو به روی اجاق منتقل می کنم و پخت سمنو شروع میشه. با شعله بالا تا زمانی که به جوش بیاد و مدام هم میزنم تا نشاسته گندم ته نگیره و در ادامه میگم که آب تفاله های سری دوم و سوم کی قراره به دیگ اضافه بشه. تا مادرم زحمت هم زدن رو میکشن من برم به باقی کارا برسم. آب تفاله های سری دوم رو اول از آبکش رد میکنم. برای بار سوم همینقدر آب سرد کافیه.
چرا که شیره زیادی داخل تفاله ها نمونده. توی کامنت ها برام بنویسید که سمنو رو خودتون درست میکنید یا حاضری میخرید. بعد از به جوش اومدن روش کف جمع میشه. کفش رو میگیریم. وقتی به جوش اومد چند دقیقه‌ای با شعله بالا بجوشه تا زمانی که کمی سنگین بشه. بعد شعله رو روی متوسط میذاریم. وقتی حجم آب داخل دیگ کم میشه آب تفاله های خیس خورده رو اضافه میکنم. این آب تفاله سری دومه. هر از گاهی موادی که به اطراف قابلمه چسبیده رو به مرور تمیز میکنیم تا خشک نشه. یه نکته برای خوش رنگ شدن سمنو: اگه بخوایم رنگ سمنو خوب بشه بعد از به جوش اومدن آب شعله روی متوسط باشه تا به تدریج آب سمنو کم بشه که مواد فرصت اینو داشته باشه که یواش یواش با حرارت متوسط تغییر رنگ بده و خوش رنگ بشه. آب تفاله خیس خورده بار سوم هم به دیگ اضافه میشه. اضافه کردن آب تفاله های خیس خورده باعث شیرین شدن سمنو میشه. هرچه غلظت بیشتر میشه شعله رو رفته رفته کمتر میکنم. تا آخر پخت یک سره هم میزنم تا ته نگیره. وقتی داره کم کم سنگین میشه مواظبم که به سر و صورتم نپره چون بد میسوزونه. دیگه داره آماده میشه. دقایق آخر مرتب هم میزنم تا ته نگیره. سمنو خاصیتی داره که بعد سرد شدن سفت میشه. به این اندازه که رسید شعله رو خاموش میکنم تا بعد سرد شدن به قوام دلخواهم برسه. سمنو رو در ظرف مورد نظر گرماگرم میریزم. اگه بعد سرد شدن توی ظرفو بریزم شکل نازیبایی به خودش میگیره. دوستای گلم اگه از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک کنید که لایک شما باعث دلگرمی منه. یکی یکی بریز. از این ریستر کنم. از این ریستر باید بکنم. از بریزی بزنم چی میشه. نگاه باید از این ریستر کنم. از این ببینیم بزنم چی میشه. خب یه دونه بریز.